با سلام و عرض ادب و تبریک سال نو خدمت تمام همکاران عزیز و رانندگان محترم. برد اتوبوس B12 رو داشتیم که مشکل سوزن داشت. مشکلش رو برطرف کردیم و میخوایم که ازش تست سوزن بگیریم و مطمئن بشیم. دوستان توجه داشته باشین، بعضی از همکارا و دوستان میگن که نمیشه روی برد تست سوزن بگیری. درسته که ما سوزن رو نداریم، قسمت های پاشش رو نداریم، ولی خب رو بردمون قسمت هایی که مربوط میشه به سوزن 1، سوزن 2، سوزن 3 و غیره، میتونیم اون قسمت هایی که مربوط میشه به سوزن رو تست بکنیم که ببینیم انجام شده یا نه، و به این روش میتونیم که مطمئن بشیم که دیگه الان مشکل سوزن نداره. مستر یونیت با ارائه خدمات تعمیرات ECU در خدمت شما عزیزان هستیم. با تشکر، خدا نگهدار.